دکتر حالش چطوره؟ خدا رو شکر گلوله فقط بدنشو خراش داده، اما برام سخت بود که کادر و دکترا رو برای این کارمون قانع کنم. فقط به خاطر پدرت این کارو کردم. ممنونم. الان خطر رفع شده دیگه، درسته؟ حالش خوبه، میتونی ببینیش. کجا داری میری؟ میرم جانانو ببینم. چطور مگه؟ جانانو ببینی؟ گورتو از اینجا گم کن. چرا نمیتونم ببینمش؟ چون تو بهش شلیک کردی. چی فکر میکنی؟ اگه تو رو ببینه مثلا خوشحال میشه؟ تو رو خدا بیشتر از این ناراحتش نکن. لطفاً از اینجا برو دیگه.